تیم ترید رو داشتیم، نمیدونم چقدر روش عمیق شدید، چقدر بهش فکر کردید. نکته‌ای که وجود داشت، من یه چیز دیگه هم تو ذهنم بود، یعنی فقط بحثم این که دو نفر کنار هم بشینن ترید بکنن نبود. خانم علیزاده اومد یه چیزی بگیره، آقای فراشیانی گفت نگیر، یا یه معامله‌ای که داشت استاپ می‌خورد و تو سود بستن. دقیقاً معتقدم شماها یا حرفه‌ای‌تر هستید یا جدی‌تر هستید. به هر ترتیب فکر می‌کنم با یوزر عادی فضای مجازی فرق دارید که این اپیزودهای تحلیلی رو مخصوصا می‌بینید. یعنی در لحظه من نباید دیگه بیام شک کنم چیکار بکنم چیکار نکنم. یه شک سیستماتیک و غیر سیستماتیک داریم. تو دوئل یه جور بود، تو تیم ترید یه جور بود، توی اون انفرادی فصل اول یه جور بود. باز بهش نگاه کنید. حتما اپیزودهای تحلیلی قبلیمون رو هم ببینید، چون من نکته تکراری نگفتم. خب سلام مجدد. رسیدیم به آخرین اپیزود تحلیلیمون از سری گیم آف تریدز که در 3 فصل به 3 شکل متفاوت ضبط شد. تیم ترید رو داشتیم، نمیدونم چقدر روش عمیق شدید، چقدر بهش فکر کردید. یک حال و هوایی رو دوست داشتم بسازم، جدا از این که حالا ظاهرش اینه که شما دیدید که اوکی 2 نفر اگه بخوان با هم کار بکنن یا 3 نفر یا هر چی، مشکلاتش میتونه چی باشه. یه دونه فیلمم دارم توی یوتیوب، اگه تامنیلش رو بذارن که راحت تر پیداش بکنید، که ترید کار گروهی یا نه، پارتنر برای ترید. اونجا من این توضیحاتی دادم. اما نکته‌ای که وجود داشت، من یه چیز دیگه هم تو ذهنم بود، یعنی فقط بحثم این که 2 نفر کنار هم بشینن ترید بکنن نبود. شما میتونید اینجوری فرض بکنید، یعنی من از عمد طوری چیده بودم که 2 نفری که در یک تیمن سیستمشون شبیه هم نبود و مقیاس دیدشون هم شبیه هم نبود. این یه نکته ریزی داره. من میگم ما این افراد رو میتونیم فرض بکنیم هر کدومشون یک بخشی از سیستم معاملاتی بودن. یعنی اینکه چون مقیاس دیدشون فرق داشت، روششون فرق داشت، انگار من توی یه سیستم 2 تا ستاپ داشتم. یعنی این رو هم میخوایم ببینیم. درسته؟ عملاً اون جاهایی که این 2 نفر به هم کمک کردن، جایی بود که اگر سیستم ما همپوشانی داشته باشه به ما کمک میکنه. ربطی به گروهی و یا آدم دیگه نداشت. بیشتر جای مخربش بود، که جایی بود که 2 تا فرد بخوان کنار هم کار بکنن. چون یه چیزی یادتون باشه، بعضیا تو فضای مجازی حالا میان قشنگش کنن، میگن ما یه گروهی درست میکنیم، با هم میشینیم معامله میکنیم. آقا ما زمین که بیل نمیزنیم که بگیم مثلا اگه به جای 1 نفر 5 نفر باشیم کارمون بیشتر میشه یا بهره وریمون بیشتر میشه. پس چی مهمه؟ من میگم حتی اگر توی سیستم معاملاتی من نمیخوام برگشتی ها رو بگیرم یا نمیخوام ادامه دهنده ها رو بگیرم، اما سیستم من باید توان شعور و تشخیص اون ساختار رو داشته باشه. چرا؟ چون که مثلا دیدید یه سری جاها خانم علیزاده اومد یه چیزی بگیره، آقای فراشیانی گفت نگیر، یا یه معامله‌ای که داشت استاپ می‌خورد و تو سود بستن. یعنی انگار با یه نگاه برعکس قرار نبود معاملات آقای فراشیانی و خانم علیزاده بگیره که، اما اومد اون با اون نگاه برگشتی و برعکسش کمک کرد اون پوزیشن رو درست مدیریت کنن. این چیز مهمیه که باید در سیستم دیده بشه. یعنی سیستم شاید نخواد خیلی از حرکات رو بگیره، اما باید شعور تشخیص اون رو داشته باشه. یه نکته دیگه، 2 نفر بودن، بعد حالا منم اومدم سوال پرسیدم چقدر میخواید بگیرید، ساعت چند میخواید بگیرید، چیکار میخواید بکنید. یه اتفاقی افتاد، گیج شده بودن، هر کی یه چیزی میگفت، بعد تو دل خودشون شک میکردن. ما بزرگترین چیزی که امکان داره در بازار مالی اذیتمون بکنه و این کار رو سخت بکنه چیه؟ آزادی بیش از حدی که داریم. دقیقاً سر همین انتخاب هاست که ما گیج میشیم. حالا پوینتش چیه؟ من میگم شما موقعی که داره یک استراتژی ساخته میشه بسیار باید وسواس داشت، اونجا باید وسواس فکری داشت، اونجا باید آرندی کرد، اونجا باید سختگیر بود، اونجا باید شکاک و بدبین بود. اما در ورطه اجرا من باید طوری بچینم که شکی باقی نمونه. یعنی در لحظه من نباید دیگه بیام شک کنم چیکار بکنم چیکار نکنم. یه شک سیستماتیک و غیر سیستماتیک داریم. یه فیلمی در یوتیوب در موردش داریم، شک در ترید. اونو ببینید، تامنیلش رو بچه‌ها بذارن. اونجا توضیح دادم جز اون شک که با شهود و حرفه‌ای شدن در بین میره، سر خیلی چیزهای دیگه باید مواظب باشیم و اینکه حداقل خودمون رو از قرار دادن در شرایط‌هایی که اینجوری ما رو در انتخاب گیج میکنه کلاً اجتناب بکنیم. قرار دادن گیج میکنه. من برای سیستمم که نه تصمیم جدیدی نگرفتم، در هر شرایطی
سیستمم بهش پایبندم و کارم درست انجام میدم. آقای فراشیانی توی مصاحبه اولشون یه چیزی گفتن، اینکه گفتن حتی برای مسابقه چیزی رو قرار نیست تغییر بدن. اینو من دوست دارم، این رفتار رو دوست دارم. خانم قلیچخانی جلسه اول این کارو کردن، جلسه دوم حالا چون اونجا یه ترید داشتن دیدن که به این وسیله فیلتر شدن، حالا کاری کرده بودن. اما این خیلی مهمه که من بگم هر شرایطی اتفاق افتاد کارمو تغییر نمیدم. چرا؟ حالا اینکه مسابقه بود این کارم میکردن اشکالی نداشت و خب نتیجهش هم مثلا خانم قلیچخانی دید، خانم علیزاده هم گفت یه کارایی کرده که بیشتر بهشون سیگنال بده. اما پوینتم یه چیز دیگه است. من میگم نکنه فردا روز شما نگاه کردی امروز آخر شب نرخ بهره آمریکاست، یا امروز فلان داستانه، یا امروز ترامپ اومده، بعد بگی امروز میخوام سیستممو عوض کنم. در هر ساختاری شما با همون ساختار باید پیش بری، قرار نیست اینا رو تغییر بدی، جز یه سری چیزهای شهودی کلی که مثلا در دوئل آی صالحی داشتیم، بک تستش روی چیز دیگه بود، یهو اومد یه کاری کرد به دلایلی که در تحلیل قسمت قبل توضیح دادم. یه چیز دیگه، یه جایی به آقای حسینی گفتم که گفت اینو الان میبینم، گفتم این الان یه بالا نمیزنه، گفتش که نه من دارم بزرگتر میبینم. یک چیزی که به نظرم خیلی شفاف شاید بشه برای شما توی تیم ترید، این بحث دقیقاً مقیاس دیده. یعنی دقیقاً بحث مقیاس دید رو اینجا دیدید، درک کردید. این که گفتم مقیاس دید به تایم فریم ربط نداره. در هر تایم فریمی این که من با چه مقیاسی سیستمم داره این رو میبینه، هم خود سیستم رو تعیین میکنه، هم به منطق اولیه سیستم باید ربط پیدا بکنه، به ذات بنیادی چیزی که روش کار میکنم و دارم میگیرمش ربط پیدا میکنه، و حتی این که من سیستمم مدیریت فعال بخواد نخواد و هزاران داستان دیگه، تریل بخواد یا نخواد، به اینا ربط داره. یه جایی تو صحبت بچه‌ها مخصوصا هفته اولمون خیلی تو هر دو تا تیم بود، انگار یه عذاب وجدانی، یه حس مسئولیتی نسبت به همتیمیشون داشتن. درسته؟ حتی آخرش مثلا چه آقای حسینی چه آقای فراشیانی گفتن که، حالا جالب آقایون گفتن بیشتر، ولی حالا دور از شوخی مهم نیست، گفتن که مثلا خب خیالمون راحته، به عنوان همتیمی وظیفمون رو درست انجام دادیم. چی میخوام بگم؟ اتفاقا این شاید تو کتابا حرف قشنگی باشه، اما اصلا میگن آدم‌های بسیار موفق یه سطح خاصی از خودخواهی هم دارن. خیلی مهمه که ما این احساسات رو درون کارمون نیاریم. شما وقتی خودت داری کار میکنی همتیمی نداری، ولی امکان داره یه پولی رو ضرر کنی، یه احساساتی بهت دست بده فکر کنی انگار این رو از دهن خانوادت زدی، یا از اون ور یه چیزی به دست بیاد فکر میکنی باید یه کاریش بکنی. این حس مسئولیته، این حس عذاب وجدانه، اینا رو درک بکنید. بچه‌ها من آدم داشتم دانشجوم بوده، اصلا به این بنده خدا ربطی نداره، یه ضرر مالی بزرگی رو خانواده اینا متحمل شده، خودش هم میگه اصلا به این ربطی نداره ها، اما این انگار ناخودآگاهش رفته که این ضرره رو این باید جبران کنه، به همین مسخرگی. درسته؟ حس قشنگیه، حس قابل تقدیریه. خب اما ببین واقعا الان همین کیسی که گفتم رو ما وقتی از دور میبینیم میگیم خب ببین این که به تو ربطی نداشته، نمیگیم جبران نکن، ولی تو الان اگه هی بار اون رو بذاری رو خودت، راه خودت هم نمیتونی جلو بری. بذار این درخت تنومند شه، بعد بهش هرچی هم آویزون کنی دیگه نمیشکنه، میتونی بری بالاش خونه هم بسازی، ولی وقتی یه نهاله هی میخوای با یه چیز بکشیش میشکنه. درسته؟ یعنی مواظب این حسامون باشیم. یه پوینتی که من از روی حالا از جلسه اول گفتم که صحبت‌های افراد، مصاحبه هاشون نماینده گفتگوی درونی ماست. حالا تو دوئل یه جور بود، تو تیم ترید یه جور بود، توی اون انفرادی فصل اول یه جور بود. باز بهش نگاه کنید. یعنی به نظرم این باز نمایندگی گفتگوی درونمونه، منتها از زاویه متفاوت. اون جوری که تو تیم ترید بود فرق داره، اون جوری که تو دوئل بود فرق داره، اون جوری که تو حالت انفرادی بود فرق داره. عمیق شید روش، فکر کنید بهش، مطمئن باشید تمام جملاتی که چه در مسابقه چه در مصاحبه هر فردی گفت، چه به شما شباهت داشت چه نداشت، حداقل 10 بار شما در دلتون خودتون با خودتون حرفا رو زدید. میگم حتی اگه با شما شباهتی نداشت. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD ها کار کنن چیه؟
اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم از این بهتر؟ یه اتفاقی افتاد توی روز دوم مخصوصا که من نگاه کردم. خانم قلیچخانی خب یه کامبک خوبی کرد دیگه، یهو از 8,000 خورده 9,000 تا به نزدیک، اگه درست بگم 13-14,000 رسید. بعد بازار رو اگه نگاه کنید تو اون بازه خیلی شاید چیز بزرگی رخ نداد. چجوری اینو گرفت؟ با اون مدیریت فعالی که کرد. قبلا توضیح دادم مرز داره فلان فلان فلان، اما اینجا میخوام یه چیز دیگه رو بگم. مثلا ایشون یه جای بای گرفت، اصلا نرفت به تیپیش برسه، بستش. بعد قبل اینکه به اون برسه سلش رو گرفت. یعنی یه حضوری داشت، یک حضور فعالی داشت، این تفاوت بزرگ رو ایجاد کرد. به این بهونه میخوام چی بگم؟ این که بازار کدوم رفت، کدوم طرف رفت یه بحثه، من کجا وارد شدم، با چه استاپی، کجا بستمش، کلا یه بحث دیگه است. این تعیین میکنه که من ماحصلم چی میشه و سیستم من چه شکلیه و به چه دردی میخوره و تو چه روزهایی میتونه دووم بیاره. خب دو تا نکته دیگه. مصداق بارز این که میگم اگه ما ریسک ریواردمون رو زیاد ببریم بالا، وین ریتمون میاد پایین، رو باز در خانم قلیچخانی دیدید. سودی که کرد خیلی زیاد بود در طول این 2 روز. الان دقیق قدم نیست ولی فکر کنم شاید رکورد سود رو تو این برنامه زد. ولی افت و خیزش زیاد بود. جلسه اول اینقدر اومد پایین، بعد اینقدر رفت بالا. آقای فراشیانی همچین افت و خیزی رو تجربه نکرد. کلا دفعه اول هیچی نگرفت، دفعه دوم دو تا معامله گرفت، 2 تاش هم مثبت بس. درسته؟ پس نگاه کن، ایشون به خاطر مسابقه خودشون هم گفتن، خانم قلیچخانی تعداد معاملات رو یه جوری برده بود بالا و خیلی ترای کرده بود، بسته بود رو اینکه ریسک ریوارد بیشتری بگیره. اولا اینو دیدید. حالا دومه، الان اگه من بخوام یه پست درست کنم که بگم شما کدومو دوست دارین، همه میگن واو الان خانم قلیچخانی 40% گرفت، من اونو دوست دارم. در صورتی که ایشون برای برنامه این کارو کرد، اون ثبات رو ما بیشتر نیاز داریم. یعنی ایشون هم با سیستمی که خب چون دانشجو من میدونم دارن، مثل آقای فراشیانی دقیقاً اون شکلی میگیرن و اون ثبات رو ما بیشتر نیاز داریم، بیشتر به دردمون میخوره. از نظر روانشناسی راحت تره، بازی که نیستش که بالا پایین بشیم، که آرومتر میره جلو، ریسک میتونم بهینه تر بکنم توش. یعنی عملا انگار اونجوری من تو مسابقه بود ریسک اینا یکسان بود. این 2 تا سیستم رو شما بخوای MCLش رو حساب بکنی که ریسک رو محاسبه بکنی، که بحث مفصلیه، کتاب اولم مدیریت ریسک و سرمایه توضیح دادم یا فیلمش که هست، این 2 تا ریسکشون برابر در نمیاد. درسته؟ پس ما چیزی که با ثبات بیشتره رو میخوایم. یه نکته دیگه در مورد خانم علیزاده، ایشون حالا برای برنامه ایشون هم یه کاری کرده بودن که تعداد معاملاتشون بیشتر بشه. یه جایی که داشتن سل میگرفتن، اونجا یه جایی بود، منم رفته بودم دقیقاً حالا بالا سرشون، یه حرکت نزول بود، ایشون هی گرفت خارج شد. این در بلند مدت زیاد جالب نیست، ریسک ما رو میبره بالا. شاید الان نگاه کنیم سود بیشتر باشه، ولی من میگم ما رو کل یک اتفاق، کل یک موج که این موج یا اتفاق بر اساس مقیاس دید سیستم تعریف میشه، یک بار ریسک کنیم، یک بارم عایدی یا ضرر بگیریم. هی روش تیکه تیکه نگیریمش. اتفاقا نکاتی که میخواستم بگم همینا بود، نکات تکراری نگفتم. یقینا معتقدم شماها یا حرفه‌ای‌تر هستید یا جدی‌تر هستید، به هر ترتیب فکر میکنم با یوزر عادی فضای مجازی فرق دارید که این اپیزودهای تحلیلی رو مخصوصا میبینید. اولا حتما توصیه میکنم کانال تلگرام رو داشته باشید، محتوا اونجا فرق داشت، کلی محتوای تخصصی داریم. فیلم های دیگه ای هم که در یوتیوب ما از قبل داریم، در پلیلیست های دیگه اصلا این محتوای تخصصی دیگه است، اونا رو حتما ببینید. حتما اپیزودهای تحلیلی قبلیمون رو هم ببینید، چون من نکته تکراری نگفتم و نخواستم که سرتون رو درد بیارم و بخوام هی حالا چیز تکراری بگم. در مورد نمودارها تا اونجایی که بود صحبت کردیم و در مورد مسائل دیگه هم که رخ داد همین. خیلی چیزها هم شاید گفتنی نیست.
یعنی با دیدن برنامه، با عمیق شدنش، با همزاد پنداری کردن با یک حرف، با یک جمله، با یک عمل، شما به نظرم باید بهش فکر بکنید، عمیق بشید و درون خودتون برید ریشه یابی بکنید و حلش بکنید. اشتراک گذاری یادتون نره، لایک یادتون نره. ممنون که همراه بودید، مخصوصا تا اینجا آخر ویدیو. روز یا شبتون بخیر و خداحافظ. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه